باز بودن مرز میان منطقه چترال پاکستان و بدخشان افغانستان باعث شده است تا حرس افکنان با آسانی به این ولایت بیایند. سرپرست وزارت سرحدات و قبایل کشور در دیدارش از بدخشان میگوید که مرز میان افغانستان، تاجیکستان و چین مشکلات امنیتی را به کشور به میان نیاورده است، اما باز بودن مرز با منطقه چترال باعث نامن شدن بدخشان شده است. و این میافزاید که در کنار حرس افکنان، قاچاقبران مواد مخدر نیز از این را رفت آمد میکنند. بدخشان ولایتی است در شمال شرق کشور که با تاجیکستان، چین و پاکستان مرز مشترک دارد. نظارت نشدن مرز با پاکستان و نظارت نشدن آن از سوی نیروهای حکومتی کشور درد سری جدی را با حکومت ایجاد کرده است. سرپرست وزارت اقوام و قبایل و سرحدات در دیدارش از شهر فیض آباد میگوید که حراس افغانان و قاچاقبران مواد مخدر به آسانی از پاکستان وارد بدخشان میشوند. خوشبختانه ما از لحاظ سرحدی با کشورهای تاجیکستان و ازبکستان مشکلات بسیار زیاد نداریم، خصوصا با کشور چین، به خاطر که مناطق بسیار صعب العبور است. اما متاسفانه در یکی دو ساحه سرحدی که وصل میشه به یک نوع با چترال و مناطق پاکستانی، از اونجا عبور و مرور بعضی از گروه های تروریستی مشاهده شده و چنانچه اداره بدخشان هم از اون ناحیه تشویش داره. در همین حال شماری از اعضای شورای ولایتی بدخشان هشدار می دهند تا هنگامی که نیروهای دولتی در مرز با بدخشان جابجا نشوند، اوضاع امنیتی این ولایت بهبود نخواهد یافت. در قسمت مرزی که با پاکستان با چترال داریم، متاسفانه این سرحد یا این راه باز است و در جریان سال معمولا از ماهای سور تا ممکن تا می روزها هم مخالفین، تروریستان، شورشیان رفت آمد آزادانه دارن و گروه گروه از اینجا داخل بدخشان میشن و دوباره هم کسایی که از اینجا زخمی دارن یا کسایی که باید با پاکستان میره دوباره از همون مسیر میره. از سوی دیگر شماری از اعضای شورای ولایتی بدخشان از تخریب زمین های بیشتر در کنار دریای آمون نگران هستند و یکی از هدف های دیدار و سرپرست وزارت اقوام و قبایل از فیض آباد گفتگو در این باره است. کار استحکام سواحل دریای آمو در بعضی از نقاطی که آسیب پذیری به نهایت زیاد است در اونجا آغاز خواهد شد و ما بالاخره از این تخریب که طبیعت به خاک و حریم افغانستان میرسانه انشالله زود خبرهای خوب در این راستا خواهد داشت. در ولسوالی مرزی من اکثر روستاها در لب دریای آمو هستند و اگر به این منوال ادامه پیدا کنه، آیسته آیسته این قریجات هم خراب میشن یا داخل دریا میشن و همچنان بخشی از زمین ما که باز در دریا گرد میشه و یا بالاخره تکیه میکنه به طرف تاجیکستان و آب برعکس باز طرف ما میه و ما خواهد در دراز مدت واقعا نگران کننده است. نگرانیش همیست که یک بخش مردم باز به خانمان میشن، باید از جا کوچ کنن به جاهای دیگر. مقام های محلی بدخشان میگویند که پلیس مرزی در بدخشان سه کندک دارند که این نیروها برای اداره درست مرزهای کشور بسنده نیستند. آگاهان به این باورند تا هنگامی که مرز با پاکستان جدی نظارت نشود، افزون بر این که بدخشان گواهی بدتر شدن اوضاع امنیتی خواهد بود، بل آرزوی بازسازی جاده تاریخی ابریشم که از این ولایت میگذرد نیز برآورده نخواهد شد. آقای عبدالله ناجی نظری، رئیس شورای ولایتی بدخشان از فیض آباد با ما هستند. آقای نظری سلام بر شما، وقتتون بخیر، سپاسگزارم از اینکه فرصت رو مایه ساختین. بین بیشتر بگین در مورد مشکلات ایجاد شده از باز بودن مرز میان بدخشان و چترال پاکستان. به نام خدا، سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان طلوع نیوز. بدخشان همونطور که از وضعیت جغرافیش معلومه، سه مرز مشترک با تاجیکستان، با پاکستان و چین داره و بیشترین مرزش هم با تاجیکستان بوده. خوشبختانه از نایه مسائل امنیتی یا نگرانی های امنیتی یا تهدیدات امنیتی از نایه یا از مرز تاجیکستان ما مشکلی نداشتیم، ولی بحث مواد مخدر، بحث قاچاق در این مرز با تاجیکستان معمولا بوده و هست. مرز دیگه که ما با کشور چین داریم یک مرز بسته بوده، هیچ گاهی از این استفاده نشده، یعنی از این نایه هم بدخشان آسیب ندیده، یعنی یک منطقه امن بوده. ولی بس مرز سیوم ما که با پاکستان است و در نایه
چترال پاکستان وصل میشه از طریق کوتل توپخانه که در سایه بدخشان است. کوتل توپخانه ما بیشترین آسیب و بیشترین ناامنی را از این نایه متاسفانه میبینیم. در طول سال یعنی بعد از اینکه برف آب میشه این مسیر باز است و رفت آمده تروریست های خارجی طالبایی که از پاکستان میان به از این طریق به داخل زیباک میشن و باز میان به مناطق جرم و منجان و یمگان و این مرز قرار گفتم در طول مرز در طول سال همیشه باز بوده و هیچ نوع توجهی برای کنترل این مرز متاسفانه نشده و نبوده و یک مرز است که نه تنها به بدخشان مشکلات میره که در دراز مدت به منطقه هم مشکلات میره. پلیس سرحدی هم که ما در بدخشان داریم میانیم در گذشته ما دو کندک از پلیس سرحدی در بدخشان داشتیم که یک کندک در واخان و خواهان بوده و کندک دوم در ولسوالی اشکاشم بوده. ولی یک مرز طولانی که ما با تاجیکستان داریم و بالاخره با دو کشور دیگه یاد کردم با این کمیت ما نمیتونیم که مرز خود را کنترل کنیم و امنیت را بگیریم. آقای نظری دوباره به شما برخواهیم گشت پس از وقفه. باز هم خوش آمدید و هم ادامه بس با آقای نظری از فیض‌آباد و بدخشان. آقای نظری شما اشاره کردن که تعداد پلیس سرحدی که در این منطقه حضور دارن کافی نیستن برای تامین امنیت. حالا تردد مخالفین و رفت آمدشان از این ساعت چگونه است؟ خب گذشته در بدخشان دو کندک سرحدی بود طوری که یاد کردم ولی به اثر تقاضای مکرر نیروهای امنیتی و بالاخره مردم بدخشان اینا یک کندک دیگر هم در ولسوالی زیباک ایجاد کردن. ولی چی کار کردن؟ اینا دو کندک اشکاشم که بوده ای را به دو نصف کردن و تنها به نام تشکیل یک چیز را به نام کندک ایجاد کردن ولی تشکیل از نگاه کمیت همون تعدادی که قبلا بوده است. پلیس سرحدی ما در پهلوی ازی که باید در قسمت تامین امنیت سرحدات کار کنه در بدخشان و مسئولیت داره متاسفانه هم مسئولیت جنگ در ولسوالی وردوج داره، یعنی از مسیر زیباک به ولسوالی مردوج همین مسیر نیروهای پلیس سرحدی هم در اینجا پوسته های دارن و مصروف جنگ هستن، یعنی همزمان دو وظیفه را پیش میبرن. به همون اساس این مرز طولانی که ما با سه کشور داریم با این کمیت امکان کنترل عظیم از توان از نیروهای امنیتی ما بلند است. به همون خاطر خوب خواهد بود تا وزارت داخله در مجموع تشکیل قطعات پلیس سرحدی را در بدخشان بیشتر بسازه. در ضمن از این ما قبلا بارها یک پیشنهاد دیگه داشتیم که یک کندک از ارتش ملی را اگر اینا در ولسوالی کران و منجان جای به جای کنن اینا هم مانع ورود شورشیان یا مخالفین از آدرس توپخانه به بدخشان هم میتونن شوند و هم در ضمن میتونن که در قسمت مشکلات اجتماعی که در ولسوالی کران و منجان ما داریم خصوصا بحث معدن و سوجا و همچنان در جنگ با در ولسوالی یمگان هم تاثیر مثبت داشته باشه. ولی تا زمانی که ما نتونیم مرز ما را که با پاکستان است مسدود نکنیم اینجا عملا یک قطعات یا پست‌های بازرسی ایجاد نشوه این مشکل بیشتر خواهد بود و با برف شدن آب‌ها دوباره بازم هجوم طالبان و شورشیان از چترال پاکستان به داخل بدخشان شاهدش خواهد بودیم. آقای نظری در مورد قاچاقبران مواد مخدر هم بگوین، اون چم که در خبر آمده این گونه است که در پهلوی احراس افکنان قاچاقبران مواد مخدر هم از این سوها رفت آمد میکنن. در مرز با چین و همچنان با پاکستان مسائل قاچاق مواد مخدر در چین هیچ مواردی نیست ولی در چون اونجا بسته است ولی در پاکستان موارد کمتر گزارش شده ولی در قسمت تاجیکستان که از شهر بزرگ شروع تا خواهان و تا ولسوالی های دروازها جمع اشکاشم و شغنان موارد عبور و مرور قاچاقبرا از طریق دریا و از طریق همون وسایلی که خودشان دارن بوده متاسفانه و از چند سال به طرف ادامه داره ولی یعنی پلیس سرحدی هم در این قسمت دستاوردهای داشته ولی دستاوردها بسنده و کافی نبوده گاهی ناگاه هم عبور و مرور مواد مخدر ما از این طریق شاهدش بودیم. در پهلوی نم آقای نظری حالا در این مناطق با توجه به اینکه چند ولسوالی در ولایت بدخشان در دست مخالفین است این منطقه را یعنی باز بودنش و خطرات که از این منطقه به بار میاره تا چه حد تاثیرگذار مستقیم میدونین بر اوضاع امنیتی مجموعه ولایت بدخشان؟ بدخشان اما دو ولسوالی وردوج و یمگان در کنترل طالبان عملا متاسفانه عملیات زمستانی که باید شروع شود نشده. ما در بدخشان چیزی در حدود 350 تا 400 توریست های بین المللی را داریم.
وای تروریست ها تمام اینا از رای کتل توپخانه به داخل بدخشان شدن و این روند ادامه خواهد داشت. نگرانی های وجود داره که لشکرهای شکست خورده داعش و بالاخره تروریست های بین‌المللی چی در عراق و چی در سوریه اینا ایستایسته داخل وزیرستان شوند و ممکن باز از اون طریق داخل بدخشان شوند که بالاخره به یک درد سر کلانتر میشه. همینالم که ما با چیزی در حدود 350 تروریست بین‌المللی سر دوچار هستیم، بیشترین مشکلات داریم و طالبان در جریان سال که مرز باز میباشه جبهات خود از این طریق اکمال میکنن و همچنان مجروحین و زخمی خود از این طریق رفت آمد میکنن. اینو چند مورد حتی کسان که میخوان به ولسوالی‌های مثل قندوز و ولایت‌های مثل قندوز و بغلان یا برن امو خارجی اکثرا از طریق همین مرز داخل میشن و بالاخره از طریق کوها میروند به ولایت‌های امجوار که وجود ضرورت رفت آمد ایناست. با ما اساس باز بودن این مرز نه تنها مشکل بدخشان بیشتر خواهد بود، مشکل ولایت‌های امجوار و در مجموع شمال شرق افغانستان امنیتش خرابتر خواهد کرد. ولی خوب خواهد بود که دولت در این قسمت توجه جدی کنه و این گذرگاه را بسته کنه، خوب بهتر خواهد بود. آقای نظری، به این در مورد وضعیت امنیتی ولایت بدخشان هم بیشتر صحبت کنیم. شما گفتین که عملیات زمستانی که قرار بود در این ولایت آغاز شود آغاز نشده. دقیقاً امسال نیروهای امنیتی ما در ولایت بدخشان سال دفاع بود به اینا، اینا تانستن که در جبهات مختلف در مناطق مختلف دفاع خوب داشتن، یعنی طالبان پیشروی هایی نداشتن. متاسفانه چون نیروهای امنیتی ما هم حالت تهاجمی نداشتن، پیشروی هم نداشتن. ولی فرصت عالمی است که راه عقیبی طالبان فعلا بسته است اکثرا و مورال جنگی اینا ضعیف است، از این فرصت استفاده کنن. یک بخش مردم عامل فعلا در مناطق یاد شده در اسارت طالبا و بالاخره در زیر ظلم و جبر و نظام طالبانی، یک بخش هم به نام آواره و مهاجر در ولسوالی های جرم و بهارک و فیض آباد و جای دیگر سرگردان میگردن. تقاضای مکرر ما بدخشانی ها بس وکلای شورای ولایتی تا مردم تا پارلمان و در مجموع مسئولین محلی همین بود که عملیات زمستانی را شروع کنند. بازپسگیری وردوج و یمگان از توان ظرفیت نیروهای امنیتی ما در بدخشان بلندتر است، چون اینجا قطعات کماندو اسپیشال فورس و همچنان نیروهای هوایی باید شامل عملیات شود که این برمیگرده باز به تصمیم مرکز. ولی تصمیم مرکز و مجموع بزرگای افغانستان همیشه وعده بودند، ما تا بال کدام گام های عملی را ندیدیم. اگر ما از فرصت‌های زمستانی استفاده نکنیم، مطمئناً بهار پیش رو باز یک بهار خونین‌تر خواهد بود. طالبان امسال شکست‌هایی که خوردن در تلاش از این هستند که جبران کنند. امیال در خاستگ، در وردوج، در یمگان، اینا هم مکاتب و حیث امو کمپای ترنینگ خود استفاده میکنن، اونجا درس‌های عقیدتی، درس‌های مینسازی و همچنان درس‌های نظامی رو تدریس میکنن. اونا هم از این فرصت زمستانی به این خاطر که استفاده میکنن. ولی اگر ما بتونیم عملیات خود را شروع کنیم و هر چیز زودتر شروع کنیم، نتایج خوبتر خواهد داشت. آقای نظری، حالا واقعا از دید شما چرا این عملیات آغاز نمیشه؟ دلیل در چی میبینیم؟ با توجه به اینکه هشدارم میتین که اگر توجهی صورت نگیره به ماهای آینده و یا هم سال پیش رو و یا هم فصل پیش رو، یعنی یک فصل خطرناک خواهد بود. خب ما بارها پیشنهادات خود چی از طریق مصوبات شورا، چی از طریق بالاخره مجالسی که با مسئولین محلی داشتیم و همچنان مسئولین محلی ولایت جمع نیروهای امنیتی هم بارها برنامه و پلان خود به مرکز روان کردن، ولی تا بال مرکز منظور نکرده این برنامه و پلان ها را و هیچ گام عملی هم نداشتن. ما که از ظاهر حداقل از دو سال به این طرف که در جریان قضایا هستیم، حکومت مرکزی تا بال نسبت به هر دلیلی که بوده اراده برای بازپسگیری مناطق نداشته. این برمیگرده به سیاست های کلان افغانستان. اگر ما واقعا نتانیم که مناطق از دست رفته خود نگیریم، مردم بیشتر آسیب میبینن. یعنی ما در ولسوالی وردوج در یک سال تنها 16 مورد شهادت خانما را داشتیم که طالبا به نام خانما را شهید کردن بنابر هر دلیلی که خود اونا داشته، ولی دولت تابال نداشته. ما هم بارها که وقتی مراجعه کردیم با مسئولین وزارت دفاع چی با مسئولین اول حکومت وعده بوده، ولی این وعده هیچ وقت گامای عملی نداشته. امیدوار هستم که هنوز ما تا آخرای ماه هوته فرصت داریم از این فرصت استفاده شود. معمولا در جریان زمستان طالبا اما یک تکنیکی دارن که مسئله صلح پیشنهاد میکنن، گاهی باز در قطر هستن، گاهی در اسلام آباد هستن، گاهی در جاهای دیگه.
ولی دلایل سال هیچ وقت مانع عملیات ها و برنامه ما نباشه تا زمانی که ما از آدرس قدرت و قوت صحبت نکنیم مطمئنا نتایج سال نمیته. این برنامه های سالی که معمولا اینا در زیریان زمستان پیشنهاد میکنن به خاطر است که اینا چون در زمستان مورال جنگیشان ضعیفتر است و امکانات ندارن معمولا راه عقیبی اینا بسته است. با مو خاطر اگر به این بانه میخواین عملیات شروع نکنن یک فقط یک از دست دادن وقت نظری. حالا باشندگان ولایت بدخشان خواستای مشخصشان چی است؟ چه باید صورت بگیره؟ برای فعلا آنچه به مردم ما نیاز است مسئله امنیت است و امنیت که وردوش در اختیار مخالفین است. چهار ولسوالی مرزی ما هم رایش بسته است. ما هیچ رای دیگه نداریم که بتانیم به وجود اکمالات کنیم یا حداقل کسایی که مامورین حکومت هستند. حتی در چند مورد هم شهیدایی که از اردو و از پلیس آمده برای 10 روز در بدخشان برای 5 روز منتظر مونده که تا هلیکوپتر به انتقال بدن چون از مسیر نمیره. یعنی نتانه یک بخش کلان بدخشان متاسفانه در مشکل هستن و چند روز قبلم عالی ولسوالی وردوج و آوارا در مجموع جرم و یمگان جمع شده بودن حتی هشدار دادن که اگر تا یک ماه دیگه از سرنوشت عملیات خبر نشه و اینا دست به راهپیماهای مدنی میزنن ممکنه بازی خیمه بزنن و دولت مسئولیت داره مطابق به قانون اساسی مطابق به مسئولیت هایی که داره مردم از بیش از این در مشکل نگذاره. نیروهای امنیتی در بدخشان از یک مورال قوی برخوردار هستند فقط یک امایه و اجازه عملیات کار دارن که یک بخش حمایت شوند با قطعات هوایی و کماندوها و یک بخش مردم همگی حاضر هستند که در کنار دولت استاد شوند. ما بیشترین نیروهای خیزش مردمی را در بدخشان داشتیم که واقعا موثر بوده. یعنی مردم آماده هستند خودشان استاد شوند در خط اول برن سینه خود را سپر بسازن ولی برمیگرده به حکومت خصوصا به بزرگواری که در رأس حکومت هستند در رئیس جمهور داکتر سیب عبدالله که اینا واقعا اجازه ایزی را بتن. ما باید این مناطق را از دست مخالفین خارج بسازیم. امیال در ولسوالی راغستان 60% از ولسوالی راغستان در اختیار مخالفین است. معدن اطلاع را عملا اینا استفاده میکنن استخراج میکنن از منابع این تمویل میشون و این در مدت یک درد سر کلان خواهد بود. سپاسگزارم آقای عبدالله ناجی نظری رئیس شورای ولایتی بدخشان از فیض آباد با ما بودین. سپاس از شما.